سلام و درود به تویی که با یه نیت، یه سوال یا شاید هم فقط یک حس ناشناخته به اینجا رسیدی. امیدوارم در هر نقطه از زندگی که ایستادی آرامشی عمیق راهشو به قلبت پیدا کنه و اتفاقهای رقم بخوره که لبخند رو دوباره مهمون امروزت کنه. گاهی فقط یک بیت از حافظ کافیه تا زاویه نگاه ما رو به زندگی تغییر بده. امیدوارم این غزل همون نوری باشه که امروز بهش نیاز داری. از صمیم قلبم آرزو میکنم اگر دلت خسته است آرامش جای خستگی تو بگیره. اگر چشم انتظار خبری هستی بهترین خبرها در زمانی درست بهت برسه. اگر تو مسیر زندگی دچار تردید شدی نشونه روشن آشکار بشه جلوی پات. رزقت پربرکت، دلت سرشار از امید و روابطت آکنده از محبت و آینده‌ای روشن‌تر از چیزی که امروز تصور میکنی خدا واسط رقم بزنه. الهی هر اونچه که خیر واقعی همسفرهای من هست با آرامش و عزت وارد زندگیشون بشه. با چنین مقدمه‌ای، با همچین دعایی خواستم ذهنتو آماده کنم برای ورود به غزل امروز. من سکوت میکنم تا تو تصور کنی، تجسم کنی، تخیل کنی هر آنچه که در انتظارش هستی. خب اگه آماده ای بریم سراغ غزل 272 از لسان غیب حافظ شیرازی که میگه بازآی و دل تنگ مرا مونس جان باش، وین سوخته را محرم اسرار نهان باش. زان باده که در میکده عشق فروشند، مرا دو سه ساغر بده و گو رمضان باش. در خرقه چو آتش زدی ای عارف سالک، جهدی کن و سر حلقه رندان جهان باش. دلدار که گفتا به توام دل نگران است، گو میرسم اینک به سلامت نگران باش. خون شد دلم از حسرت آن لعل روان بخش، ای درج محبت به همان مهر و نشان باش. تا بر دلش از غصه غباری ننشیند، ای سیل سرشک از عقب نامه روان باش. حافظ که هوس می کندش جام جهان بین، گو در نظر آصف جمشید مکان باش. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر بیت به بیت این 7 بیتی از حافظ شیرازی و بعدش هم پیام غزل و در انتها هم فال این غزل. تو بیت اوله که حافظ از محبوب میخواد که برگرده و همدم جونش بشه و دل سوختش رو به اسرار عشق نزدیک کنه. انسان بیشتر از هر چیزی نیازمند حضور کسی یا چیزیه که آرامش رو به قلبش برگردونه. این محبوب میتونه خداوند، عشق، امید یا حتی نسخه بهتر خود انسان باشه. حافظ یادآوری کرد که درمان خیلی از آشفتگی ها بازگشت به حقیقتیه که مدت هاست ازش فاصله گرفتیم. زان باده که در میکده عشق فروشن، ما را دو سه ساغر بده و گو رمضان باش. از شراب عشقت بذار که بنوشم. عشقی که محدود به زمان و ظاهر یا اون قوانین خشک نیست. حالا یعنی چی؟ ما اینو دیگه متوجهیم که باده در زبان حافظ نماد آگاهی و عشق و شور زندگیه. گاهی اون چیزی که انسان رو، من و تو رو زنده نگه میداره تجربه های عمیقی از محبت و بخشش و حضوره، نه صرفاً مثلا انجام دادن یک کاری باشه از روی عادت. این بیت دعوتیه برای زنده تر زندگی کردن. توی بیت سومی که میگه در خرقه چو آتش زدی ای عارف سالک، جهدی کن و سر حلقه رندان جهان باش. وقتی
لباس ظاهرسازی، اون ریاکاری رو کنار بذاری، راه تا پایان ادامه داره و جمع کسایی رو وارد زندگیت کردی، حضور کسایی تو زندگیت پیدا میشه که معنی تازه تری به تو و حقیقت زندگی تو میبخشن. یعنی تغییر واقعی نصف نیم کاره نمیشه که فقط تصمیمشو داشته باشی. حتی آگاهی هم به تنهایی نمیتونه باعث بشه که تو درد کمتری بکشی. دونستن این که امروز چی تو رو رنج میده خیلی خوبه، خیلی مفیده، خودش یه حرکت خیلی مثبتی تو زندگیه، ولی با اقدام و عمل نباشه بعضا حتی دردت هم بیشتر میشه. آدم اگر ندونه از چی درد میکشه شاید دردش کمتر بشه، ولی اون موقع که بدونی و اقدام و عملی نباشه خیلی بده. تو همینجا میگه دیگه اگه تصمیم میگرفتی از ترس ها، وابستگی ها یا نقش های ساختگی عبور کنی، باید شجاعت ادامه مسیر رو هم داشته باشی. رشد واقعی زمانی اتفاق میفته که انسان بین ظاهر و باطنش فاصله‌ای باقی نذاره. توی بیت 4 میگه دلدار که گفتا به تو هم دل نگران است، گو میرسم اینک به سلامت، نگران باش. اگر محبوب نگران منه بهش بگی من به سلامت میرسم. این بیت به خدا که سرشار از امیده. حتی اگر فاصله بین تو و آرزوت ایجاد شده، ناامید نباش، صبر داشته باش. خیلی از مسیرهای ارزشمند زمانی میرسن که اصلا من و تو فکرشم نمی‌کردیم. گاهی تنها چیزی که باید حفظش کنیم امید به رسیدنه. واسه همینه که توی بیت 5 میگه خون شد دلم از حسرت آن لعل روان بخش، ای درج محبت به همان مهر و نشان باش. حالا چه ارتباطی بینشونه؟ میگه دلم از دوری محبوب خون شده، دلم میخواد که وفادار بمونه. حالا یعنی چی؟ وفاداری فقط تو کنار هم بودن معنا پیدا نمیکنه. گاهی ارزش یک رابطه در حفظ اصالتشه، احترام و صداقت حتی توی روزهای سخت. حافظ از عشقی سخن میگه که با گذر زمان ارزشش کم نمیشه. تا بر دلش از قصه غباری ننشیند، ای سیل سرشک از عقب نامه روان باش. توی بیت 6 که میگه اشکام همراه نامه برن تا غم و اندوه بر دل محبوب من نشینه. حالا یعنی چی؟ این خیلی بیت لطیفیه، خیلی احساسو داره، صادقانه و خالصانه داره میگه عشق واقعی بیش از اون که به رنج خودش فکر کنه نگران آرامش طرف مقابله. توی زندگی امروز روابطی موندگارترن که اون همدلیه باشه و باعث بشه خودخواهی کم رنگتر باشه. و توی بیت 7 که میگه حافظ که حفظ میکنتش جام جهان بین، گو در نظر آصف جمشید مکان باش. حافظ آرزوی جامی داره که حقیقت جهانو نشون بده و امید داره که مورد لطف بزرگان و خداوند و پروردگار قرار میگیره. جام جهان بین نماد بینشه. خیلی از مشکلات زندگی نه به خاطر کمبود امکاناته، بلکه به خاطر کمبود نگاه درسته. هر چقدر دید انسان عمیق تر بشه تصمیماش پخته تره. و پیام غزل که وعده‌شو داده بودن، چیزی که دستگیرم میشه، غزل امروز بیشتر از اون که درباره یک عشق زمینی باشه، به خدا که درباره بازگشت انسان به خود واقعیشه. حافظ داره بارها نشون میده دیگه که دل انسان بدون عشق و امید و معنا به تدریج فرسوده میشه. از محبوبش میخواد که برگرده، اما این بازگشت تنها اومدن یک نفر نیست، بازگشت روشناییه، بازگشت امیده، بازگشت آرامش به زندگیه. پیام اصلی غزل اینه که حتی اگر دلت خسته و راه طولانی شده، هنوز میتونی دوباره از نو با امید پرقدرت
ادامه بدی. بعضی جاها میگی خب من که دیگه تو این مسیر رفتم، بذار حالا برم دیگه. داری بازی رو ادامه میدی ولی جوندار نیست. این غزل داره بهت میگه که خاک و بتکن، بازی و پرقدرت ادامه بده. اگر این پیام به زندگی امروزت اومده، باید بدونی که خیلی از ما دغدغه‌های مالی داریم، فشار کاری داریم و چیزی که هممون درگیرشیم دیگه به پول و کارم ربطی نداره، نگرانی آینده و این پیچیدگی روابط امروزه. ارتباط خودتو با آرامش درونی میتونی حفظ کنی. حافظ داره پیشنهاد میکنه از دنیا فرار نکنیم، بلکه میتونیم با نگاهمون یه کمی کیفیت زندگی رو بالاتر ببریم. وقتی انسان عشق و صداقت و بینش و محور تصمیماش قرار بده، حتی سخت‌ترین روزها هم براش معنای تازه‌ای پیدا میکنه و زندگی قابل تحمل تر میشه. و عمق این غزل صحبت از امیدی آرومه، امیدی که بر پایه انتظار منفعلانه نیست، بلکه بر پایه رشد و صبوری و اعتماد شکل گرفته. حافظ میگه اگر دل رو زنده نگه داری، اگر مسیرت با صداقت باشه، اگر از عشق فاصله نگیری، روزی میرسه که خیلی از گره هایی که امروز بزرگ به نظر میرسن آروم آروم باز میشن و زندگی دوباره رنگی تازه به خودش میگیره. حالا اون چیزی که این غزل‌ها از خیلی غزل‌های عاشقانه حافظ متمایز میکنه درخواست بازگشته. دیدیم دیگه همیشه صحبت از باد صبا خواسته که پیغام ببره، بوی زلفشو بیاره. اینجا هم صحبت از بازگشته، اما بازگشت به خود شخصیت درونی، اون چیزی که تو وجود انسانه. شاید این بازگشت همون آرامش گم شده باشه، همون ایمان فراموش شده باشه، همون حقیقتی باشه که توی شلوغی زندگی من تو ازش فاصله گرفتیم. باده عشق، خرقه سوخته، جام جهان بین، اشکایی که قراره همراه نامه روان بشن و برن، همگی نماد یک تحول درونیه. حافظ میخواد بگه اون چیزی که داره بیرون از تو اتفاق میفته شاید خیلی اهمیت نداشته باشه. آیا بلد هستی زاویه دید و نگاه خودتو عوض کنی؟ و راز واقعی این غزل گاهی بزرگترین گشایش زندگی نه با تغییر شرایط، بلکه با تغییر دل آغاز میشه. و اما فال این غزل که وعده‌شو داده بودیم، اگر با نیتی این غزل و این پیام بهت رسیده، بیشتر از هر چیزی دعوت به امید و صبوری. مشکل هست، دغدغه هست، تفکرات خودمشغولی و صحبت‌ها و نشخوار فکری هست، اما میگه امیدم کنارش چاشنی افکارت کن. ممکنه این روزها دلت درگیر انتظار، تصمیم مهم، رابطه عاطفی یا مسئله کاری یا نگرانی در آینده باشه. حافظ داره یادآوری میکنه که همه این پاسخها قرار نیست یک بار آشکار بشه و اصلا همچین موضوعی نداریم هیچ وقت که مشکل یک دفعه با یک بشکن حل بشه. حافظ با این فال و با این پیام داره بهت میگه که گاهی لازم مسیر با آرامش پیدا کنه تا زمان مناسب برای گشایش فرا برسه. این غزل همچنین داره تو رو به اون حفظ صداقت با خودت دعوت میکنه. اون صداقتی که لازم آدم با خودش داشته باشه تو تنهایی خودش. اگر سر دوراهی قرار گرفتی، عجله برای تصمیم گیری شاید بهترین انتخابت نباشه. یک کمی تأمل، گفتگو با یک نفری که بهش اعتماد داری. بعضی موقع اون یه نفر میتونه اون ندای درونی باشه که خیلی وقت نادیده گرفتیش. اگر چشم انتظار خبری هستی، این غزل نشونه از امید و حرکت و نزدیک شدن و روشن‌تر شدن وضعیته. اگر نیت درباره عشق، خانواده، کار یا آینده بود، حافظ تو همین لحظه بهت پیشنهاد میکنه که به جای ترس از نتیجه، کیفیت مسیر رو بهتر کنی.
دل آروم، نگاه روشن و نیت پاک زمینه تصمیمای درسته رو فراهم میکنه. هرچی با صداقت بیشتری زندگی کنی، احتمال اینکه اتفاقهای مطلوب تری سر راهت قرار بگیره خیلی بیشتره. و این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی. امیدوارم الان که ازت خداحافظی میکنم این پیام حافظ، فارغ از نیتی که داشتی، تلنگری بهت زده باشه برای یک زندگی بهتر. امیدوارم حضور خداوند توی زندگیت پررنگ باشه. اینم بگم که ساده ترین و البته با ارزش ترین کاری که میتونی بکنی و به من انرژی بدی اینی که ویدیو رو لایک کنی و چنل رو سابسکرایب کنی و کامنت بذاری و با معرفی کانال به دوستات و آشناهات کمک میکنی که بزرگتر بشیم و به واسطه همین جریان محتوای بهتر و کاملتری بتونم تولید بکنم. اگر انتقاد، پیشنهاد داشتی یا در مورد تفسیر غزل نکته‌ای ذهنتو مشغول کرده بود، میتونی با آیدی تلگرامم که توی دیسکریپشن ویدیو قرار دادم پیام بدی تا با هم در ارتباط باشیم. اینو از سپهری بگم و برم. زندگی راز بزرگی است که در ما جاری است. زندگی فاصله اومدن و رفتن ماست. رود دنیا جاری است، زندگی آبتنی کردن در این رود است. زندگی وزن نگاهی است که در خاطره ها میماند. شاید این حسرت بیهوده که بر دلداری شعله گرمی امید تو را خواهد کشت. زندگی درک همین اکنون است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. شاید این خنده که امروز دریغش کردی آخرین فرصت همراهی با امید است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. پوینده باشی و پایدار.